दिल ते मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा है खुद नू लारे ला बैठा तू मेरा नहीं هنوز نخوابیدی؟ نه بشین. ببینم با نادیا ازدواج کنی خوشبخت میشی؟ بله بابا. چرا؟ این خیلی سوال مهمیه. اگه تو نادیا رو دوست نداشته باشی چطوری میتونی خوشبخت بشی؟ همونطوری که شما خوشبختین. زلیخا طلاق گرفته. خودم میدونستم. حتی اینا میدونم که دیگه تو اون خونه نیست. تیام زنگ زد و همه چیو بهم گفت. پس مشکل چیه؟ برای چی میخوای بری خونه این نادیا خواستگاری؟ برای اینکه اون میخواد برم خونه این نادیا ازش خواستگاری کنم. اون روز باباشو اون آدما رو تاج خودش فرستاده بود. اون اصلا به زور نبردنش. برای اینکه با عمران مقیس ازدواج کنه اون فیلم‌ها رو بازی کردن. بعدن که یادش بیفته چی کار میکنی؟ بابا اینو دیگه نمیدونم. بعضی وقتا کسایی میان تو زندگی که یادشون میافتیم. حتی یاد باباشم میافتم، با اینکه من اصلا دوستش ندارم. من رفتم دیدنش. دیدن زلیخا؟ آره، باهاش خیلی صحبت کردم. اون سر تصمیمش ایستاده. میخواد که هر چه سریعتر تو با نادیا ازدواج کنی. پس بگین که شرط نادیا رو هم قبول کنه. روز عروسی بیاد و روبروی من و نادیا بشینه. اون میاد. قول داده که حتما روز عروسی به این شرط عمل کنه. اون روز میاد و پیش نادیا میشینه. با تاج حرف بزن. بابا چرا معطل میکنین؟ شما باید مستقیم میرفتین پیش تاج تاریخ و مشخص میکردین. ببین، هنوز امشب وقت داری. حسابی فکراتو بکن. اونم همینو میگفت. همین امشب وقت داری، حسابی فکراتو بکن. اون اونقدر محکم حرف میزنه که نیازی نیست براش اینطوری فکر و خیال کنی پسرم. بابا به من نگاه کنین. منم شرایطی اینو ندارم که محکم بگم با نادیا ازدواج میکنم. اگه این حرفو بزنم فکر میکنید که تا صبح نظرم عوض میشه؟ باشه، برید با تاج حرف بزنید و تاریخو مشخص کنین. 29 آپریل. 29 آپریل خوبه؟ چرا 29 آپریل؟ 29 تولدش.